مامان این همه چیزی تعریف کردین اما نگفتین چی شده. تو هنوزم نفهمیدی نفیس؟ تو هنوزم نفهمیدی که چه اتفاقی افتاده؟ اگه شما واضح بگین اون وقت میتونم بفهمم چی شده. بعد میتونم یقشونو بگیرم و بگم چرا با دخترم این کارو کردین. تو میخوای یقه کیو بگیری؟ تو حق حساب پس گرفتن از هیچ کیو نداری نفیس. هر اتفاقی که برای دخترت افتاده مقصرش فقط تویی. فقط تویی مقصر تو. مامان بزرگ آروم باشی. به هیچی نشده. این هیچ تقصیری نداره. مواظب این باش. مواظب باش. خیلی مراقب حاله من باش نفیس. مامان بزرگ. مامان